هایده، صدایی که دیگه هیچ وقت تکرار نشد. آخرین شب عمرشون روی صحنه کنسرت گذروند و فردای همون روز به خاطر سکته قلبی از دنیا رفت. جالبه که فقط یک هفته قبل از فوتش توی گفتگویی با مجله جوانان لس آنجلس از کسی و رویایی توی زندگیش حرف زد که تا وقتی زنده بود هیچ وقت بهش نرسید. اون شخص انگار باعث شده بود هایده نفس تازه‌ای بگیره، رویش عوض بشه و زندگی شکل دیگه‌ای پیدا کنه. سلام دوستان، خوش اومدین به راف پادکست. من طاهر سیفی هستم و توی این اپیزود قرار بپردازیم به زندگی نامه هایده. لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم فعال کنید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. معصومه دد بالا که همه به اسم هایده میشناسنش. 21 فروردین 1321 توی تهران توی یه خونه بزرگ شلوغ به دنیا آمد. پدرش محمد باقر تبریزی و مادرش زینت بلغاری که از خانواده‌های مرفه اهل رشت بود. پدر هایده 4 همسر داشت و همه همسرها و بچه‌هاش توی همون خونه زندگی میکردن. هایده و مستی حاصل ازدواج پدرشون با آخرین همسرش بودن. این دو خواهر، یه خواهر و یه برادر تنی داشتن و علاوه بر اونا 13 خواهر و 5 برادر ناتنی دیگه هم توی اون خونه بودن. وقتی هایده حدود 6 ساله بود پدرش از دنیا رفت و یکی از برادرای ناتنیشون به اسم اکبر سرپرستی خانواده رو به عهده گرفت. صدای خوش توی این خانواده چیز غریبی نبود. خود هایده میگفت که هم مادرش و هم یکی از خاله‌هاش صدای قشنگی داشتن. از همون بچگی عاشق آواز بود و از 12 سالگی تمرین خوندن رو شروع کرد. مستی که 4 سال ازش کوچیک‌تر بود تعریف کرده که هایده همون دوران جوانی بهش تصنیف یاد میداد و بعضی جمعه‌ها با هم میرفتن جنگله اطراف تهران تا با صدای بلند آواز بخونه. یکی از نکات جالب در مورد هایده فرم چهره و گونه‌های برچستش بود. این ویژگی توی قدرت و رسایی صدا خیلی مهمه. خیلی از خواننده‌های اپرا بعد از سالها تمرین تازه چنین فرم صورتی پیدا میکنن. ولی هایده از همون اول این خصوصیت رو داشت و همین به صدای پرطنینش کمک بزرگی کرده بود. هایده توی دوران نوجوانی دلکش رو به عنوان خواننده محبوبش انتخاب کرده بود. اوایل دهه 30 هر دوشنبه صدای دلکش از رادیو پخش میشد. اون زمان مردم معمولا یا طرفدار مرضیه بودن یا دلکش. هایده با توجه به محدوده صوتی و لحن خاصی که داشت طبیعیه که بیشتر جذب صدای دلکش شده باشه. اما مثل خیلی از خانواده‌های اون زمان خانواده هایده هم با آواز خوندن مخصوصا برای زنها شدیداً مخالف بودن. به نظر خیلی‌ها کسی که وارد این کار میشد مطرب و بی‌بند و بار محسوب میشد. مخالف اصلی هایده هم اکبر برادر ناتنی و سرپرست خانواده بود. مانع دیگه هم ازدواج زود هنگامش بود. هایده فقط 13 سال داشت که با نوری ازدواج کرد. نوری 21 ساله و افسر ارتش بود و مثل بیشتر ارتشی‌های اون زمان تعصب شدید خانوادگی داشت و دوست نداشت همسرش با وجود استعداد هنری بره دنبال آواز. هایده بعد از ازدواج توی کوی افسران منطقه امیرآباد زندگی میکرد. کم کم مادر و خواهرها و برادراش هم به همون منطقه اومدن. ولی با همه مخالفت‌ها هایده و مهستی کوتاه نیامدن و سعی کردن با این محدودیت‌ها بجنگن. یکی از آشناهای خانوادگیشون سرهنگ لادبون بود که با همسرش رابطه نزدیکی با مهری دختر خاله محمد رضا شاه داشت. همین آشنایی باعث شد پای هایده و مستی به بعضی مهمونی‌های دربار باز شه. توی همین رفت آمدها بود که مستی با هنرمندانی مثل حبیب الله بدیعی و پرویز یاحقی آشنا شد. یاحقی وقتی صدای مستی رو شنید تصمیم گرفت یکی از ساخته‌هاش رو با صدای اون ضبط کنه. اینطوری مستی در 19 سالگی با برنامه گل‌های رنگارنگ شماره 420 و ترانه آن که دلم را برده خدایا اولین حضور رسمیش رو ثبت کرد. اما سرنوشت هایده متفاوت بود. با اینکه از مهستی چند سالی بزرگتر بود و خودش باعث شده بود مهستی بره دنبال آواز، به خاطر شوهر سختگیر داشتن بچه نتونست وارد کار حرفه‌ای بشه. هایده از نوری 3 پسر به اسمهای کامران، کیوان و کیانوش داشت. ولی اون زن تسلیم پذیری نبود. قبل از ورود به برنامه گلها توی سالهای 46 و 47 توی 4 فیلم ترانه اجرا کرد. بدون اینکه اسمش توی تیتراژ بیاد. شکوه جوانمردی، تالاهو، بندرگاه عشق و بازی شانس. فعالیت جدی هایده وقتی شروع شد که توی یه مهمونی سال 47 با مجید نجاری نوازنده سنتور آشنا شد. از طریق اون به رهی معیری معرفی شد، بعد هم به استاد علی تجویدی، آهنگساز و نوازنده برجسته ویولون. تجویدی که قبلا با همیرا همکاری کرده بود، دنبال خواننده جدیدی میگشت که بتونه آثار تازه‌اش رو اجرا کنه. وقتی صدای هایده رو شنید تحت تاثیر قرار گرفت و تصمیم گرفت مدتی بهش آموزش بده.
هایده بعد از یاد گرفتن نکات آواز نزد فرهنگ شریف، استاد بادی و ناصری هم آموزش دید. بعد از چند ماه تمرین فشرده آماده شد که پاییز 47 ترانه آزاد من ساخته تجویدی با شعر رهی معیری را اجرا کنه. رهی که اون زمان با سرطان استخوان دست و پنجه نرم میکرد، مدتی بود به رادیو نمیرفت. ولی شب ضبط تصمیم گرفت بیاد و از نزدیک اجرای هایده رو ببینه. گفته شده اون شب جمعیت زیادی از هنرمندان و مسئولان رادیو حاضر بودن. نزدیک ساعت 11 شب یک جیب جلوی استدیوی شماره 8 ایستاد و رهی معیری مثل همیشه آراسته و مرتب وارد شد. وقتی هایده اولین بار آوازمندشی رو خوند، همه فهمیدن صدای تازه‌ای متولد شده. آزاد من آخرین ترانه رهی معیری و اولین قدم بزرگ هایده بود. این ترانه به سرعت معروف شد و نام هایده رو سر زبون انداخت. هایده بعد از انتشار آزاد من خیلی سریع تبدیل شد به یکی از صداهای ممتاز موسیقی ایران. اون موقع‌ها ورود به برنامه گل‌ها به معنای رسیدن به بالاترین جایگاه هنری بود و هر کسی نمیتونست به این جمع اضافه بشه. صدای هایده پرقدرت، بم و در عین حال نرم بود و همین باعث شد خیلی زود بین مردم جا باز کنه. با اینکه تازه وارد این فضا شده بود، آهنگسازای بزرگی مثل پرویز یاحقی، همایون خرم، انوشیروان روحانی و جهانبخش پازوکی بهش پیشنهاد همکاری دادن. توی این سالها ترانه‌های ماندگاری مثل به سوی تو، همدم و گل بیخار رو خوند که هنوزم طرفدار داره. اما زندگی شخصی هایده همیشه راحت و بی‌دردسر نبود. همسرش نوری همچنان با کارش مشکل داشت و همین اختلاف‌ها باعث شد کم کم رابطه‌شون سرد بشه. نهایتاً هایده تصمیم گرفت از نوری جدا بشه و به همراه 3 پسرش زندگی مستقلی رو شروع کنه. این تصمیم در اون دوره جسورانه بود، چون برای یک زن مطلقه که تازه وارد دنیای موسیقی شده بود، قضاوت‌ها و فشارهای زیادی وجود داشت. با این حال هایده اهل عقب نشینی نبود. بعد از جدایی تمرکز کاملش رو گذاشت روی موسیقی و اجراهای زنده. در دهه 50 اجراهای متعددی در رادیو و تلویزیون داشت و کم کم پاش به سالن‌های بزرگ کنسرت‌های رسمی باز شد. همکاریش با آهنگسازایی مثل انوشیروان روحانی باعث شد چند کار پاپتر هم بخونه و طیف طرفداراش گسترده تر بشه. یکی از مهمترین نقاط عطف کارش اجرای ترانه سوگند بود که با آهنگسازی روحانی و شعر بیژن تلقی ساخته شد. این آهنگ به شدت محبوب شد و به نوعی امضای هنری هایده رو شکل داد. سال 1357 و وقوع انقلاب مسیر زندگی هایده رو کاملا تغییر داد. فضای موسیقی داخل کشور محدود شد و بسیاری از هنرمندان مجبور به ترک ایران شدند. هایده هم ابتدا به انگلیس رفت و به مدتی در لندن زندگی کرد. در این دوره دوری از وطن براش سخت بود ولی همچنان به ضبط و اجرای ترانه ادامه داد. چند سال بعد به آمریکا مهاجرت کرد و لس آنجلس رو به عنوان محل زندگی جدیدش انتخاب کرد. این شهر به مرکز موسیقی ایرانی در خارج از کشور تبدیل شده بود و بیشتر خواننده‌ها و نوازنده‌های مشهور اونجا بودند. هایده در همین دوران با آهنگسازایی مثل صادق نوجکی و تورج شعبانخانی همکاری کرد و ترانه‌های پرطرفداری مثل شانه به شانه، همسفر و پاییز رو اجرا کرد. یکی از ویژگی‌های هایده این بود که هیچ وقت حاضر نبود کیفیت کارش رو فدای کمیت کنه. هر ترانه‌ای رو با وسواس زیاد انتخاب می‌کرد و اگر شعر یا ملودی رو دوست نداشت، قبول نمی‌کرد بخونه. همین سختگیری باعث شد بخش زیادی از کارهاش ماندگار بشه. هایده همچنین به اجرای زنده علاقه زیادی داشت، چه در سالن‌های بزرگ کنسرت و چه در جمع‌های کوچیک. با تمام وجود می‌خوند و ارتباط نزدیکی با تماشاگر برقرار می‌کرد. صدای قدرتمندش حتی بدون میکروفون هم به راحتی سالن رو پر می‌کرد. با وجود موفقیت حرفه‌ای، زندگی شخصی هایده پر از چالش بود. دوری از ایران و خانواده و فشار کاری و مسئولیت بزرگ کردن 3 پسر در غربت گاهی باعث خستگی شدیدش می‌شد. اما هر وقت روی صحنه میرفت همه این دغدغه‌ها رو فراموش می‌کرد و با انرژی کامل می‌خوند. آخرین سالهای زندگیش همچنان فعال و پرکار بود. کنسرت‌های متعددی در شهرهای مختلف آمریکا و اروپا برگزار کرد تا آخرین روزها برنامه‌های آینده‌اش رو با دقت تنظیم می‌کرد. شبی که برای همیشه در یادها موند 19 دی 1368 بود. هایده در کالیفرنیا کنسرتی پرشور اجرا کرد و تماشاگرها مثل همیشه با تشویق‌های بی‌پایان بدرقش کردند. هیچکس فکر نمی‌کرد این آخرین باری باشه که روی صحنه دیده میشه. فردای اون شب به طور ناگهانی دچار سکته قلبی شد و در 47 سالگی از دنیا رفت. خبر فوتش مثل شوک به جامعه ایرانی داخل و خارج کشور رسید.
هزاران نفر در مراسم خاکسپاری شرکت کردند و رسانه‌های فارسی زبان و خارج از کشور ویژه برنامه‌هایی برای یادبودش پخش کردند. هایده با صدایی که ترکیبی از قدرت، احساس و تکنیک بود، جایگاهی پیدا کرد که هنوز هم هیچ کس نتونسته دقیقاً جاش رو پر کنه. امروز سالها بعد از رفتنش هنوز وقتی ترانه‌هاش پخش میشه، همون حس حال رو به شنونده منتقل میکنه. حس یک صدای بی‌تکرار که با عشق و تمام وجودش خوند.